ساعت نزدیک 11 صبح بود. وین آشفته جلوی تلویزیون نشست تا افکارش رو جمع جور کنه. اون مدام به پیام پسرش فکر میکرد. یعنی منظور اریک چی بود؟ همون لحظه صدای تلویزیون اون از افکارش بیرون کشید. شبکه‌ای که تا چند لحظه پیش مستند حیات وحش پخش میکرد حالا با تیتر بزرگ خبر فوری به صورت زنده مدرسه‌ای رو نشون میداد. مدرسه‌ای که کلی تک تیرانداز نیروهای پلیس اونو محاصره کرده بودن و صدای تیراندازی داخل ساختمون گوشو کر میکرد. حالا برای وین همه چیز روشن شده بود. همونطور گیج و منگ سراغ تلفن رفت و با 911 تماس گرفت و بعد از چند بار تلاش بالاخره موفق شد صحبت کنه. وین با صدای لرزون که انگار از ته چاه بیرون می اومد به اپراتور گفت فکر کنم پسر من تیرانداز کلمباینه. سلام بچه‌ها، به چنل یوتیوب من خوش اومدید. اگر بار اول ویدیوهای منو میبینید، من میرا هستم و تو این چنل پرونده‌های جنایی رو روایت میکنم. قبل از هر چیز برای شروع باید بریم با دو نفر اصلی این پرونده یعنی اریک هریس و دیلن بنت کلیبولد آشنا بشیم. اریک هریس 9 آوریل 1981 در ویچیتا کانزاس به دنیا آمد. مادر و پدر اون هر دو اهل کلرادو بودن. مادر اریک کاترین آنپول خانه‌دار و پدرش وین هریس خلبان نیروی هوایی آمریکا بود. شغلی که به جای آوردن آرامش و رفاه بیشتر مسبب هرج و مرج و مشکلات همیشگی خانواده شده بود. شغل وین به اونها اجازه نمیداد توی شهر ثابت ساکن بشن و مدام بین ایالت‌های مختلف تو رفت آمد بودن و هیچ جای مشخصی نداشتن. اولین مهاجرت خانواده دقیقاً 2 سال بعد از تولد اون اتفاق افتاد. زمانی که از کانزاس محل تولد اریک به دیتون اوهایو نقل مکان کردن و دوباره 6 سال بعد دیتون رو هم به مقصد اسکودای میشیگان ترک کردن. شهری که شروع درگیری اریک و پدرش شد و بدترین دورانو برای اون رقم زد. وین پدر اریک یه نظامی به شدت سختگیر و قانون مدار بود و سعی داشت 2 تا پسرش اریک 8 ساله و برادرش که 2 سال از اون بزرگتر بود رو با همین نظم و اصول زندگی نظامی تربیت کنه. بچه‌ها باید صبح زود از خواب بیدار می‌شدن. مثل یک پادگان تمام کارهای روزانه‌شون رو انجام میدادن و هر چی پدرشون دستور میداد اطاعت می‌کردن و هر نوع نافرمانی و اشتباه کوچیک و بزرگی با سرزنش شدید پدرشون همراه بود. تو این شرایط جابجایی‌ها هم همچنان ادامه داشت. 2 سال بعد این شهر رو هم به مقصد پلتسبرگ نیویورک ترک کردن. جایی که بالاخره زندگی روی خوشش رو به اریک نشون داد و میتونست از شرایط سخت پادگانی خونه به محیط امن مدرسه و جمع دوستاش پناه ببره. اریک تو مدرسه راهنمای استنفورد دوستای خیلی زیادی پیدا کرده بود. اون تو تمام دوره همی‌ها و پارتی‌های بچه‌های مدرسه دعوت میشد. عضو تیم فوتبال مدرسه بود و شخصیت اجتماعی قوی داشت. یه پسر بچه‌ی معمولی مثل تمام بچه‌ها. اما خب متاسفانه دوران زندگی تو این شهر، در واقع بهتره بگم دوران شاد اریک هم دوام چندانی نداشت. 1 سال بعد وین از نیروی هوایی آمریکا بازنشست شد و اون و آنماری تصمیم گرفتن به زادگاه خودشون یعنی کلرادو برگردن و برای همیشه تو لیتلتون مستقر بشن. تصمیمی که اصلا برای اریک خوشایند نبود. اون بارها تو دفتر خاطراتش به سختی این مهاجرت اشاره کرده بود و پدرش رو مسبب اون میدونست. 14 می 1993 تکلیف درس ادبیات. این سخت‌ترین کاری بود که تو زندگیم انجام دادم. وقتی دوستامو ترک کردم تمام وجودم پر از حس تنهایی شد. من دوستامو از دست میدادم و برای وقت زیادی که به اونا سپری کردم عصبانی بودم. حالا به خاطر چیزی که نمیتونستم جلوی اونو بگیرم چاره‌ای جز ترک دوستام نداشتم. 24 آپریل 1993 هرگز پدرمو نمیبخشم. به خاطر خودخواهی و شغل اون هر بار مجبور شدم از صفر شروع کنم. نه، هرگز نمیتونم ببخشمش. خب الان تو این بازه زمانی ما تو سال 1993 قرار داریم. زمانی که خانواده اریک تازه به لیتلتون نقل مکان کردن و توی خونه اجاره مستقر شدن. بعد از مهاجرت وین توی شرکت خدمات پرواز مشغول به کار شد و به گفته چند تا از منابع آنماری هم رستوران کوچیکی را انداخت. و خب به مرور زمان درآمد خانواده بیشتر و بیشتر شد و در نهایت اولین خونه خودشون رو نزدیک دبیرستان کلمبان خریدن و به اونجا نقل مکان کردن. همین زمان برادر بزرگتر اریک هم که
دانشگاه قبول شده بود به کالج رفت. از نظر بچه‌های مدرسه جدید، کسایی که اریکو از نزدیک میشناختن، اون یه پسر فوق‌العاده کاریزماتیک و دوست داشتنی بود. پسری که شاید زود عصبی میشد و خیلی خوب میتونست دیگران رو شستشوی مغزی بده و خودش هم بارها به این موضوع اشاره کرده بود و به اون افتخار میکرد، اما آزارش به هیچ کس نمیرسید. حداقل تا اون زمان که اینطور بود. خب حالا که یکم با اریک آشنا شدید، بیاید بریم با دومین شخص مهم این پرونده، یعنی دیلن بنت کلیبولد آشنا بشیم. دیلن بنت کلیبولد 11 سپتامبر 1981 در لیکوود کلرادو به دنیا آمد. پدر و مادر دیلن، سو و توماس، هر دو تو رشته هنر تحصیل کرده بودن و تو همون دانشگاه با هم آشنا شدن. آشنایی که در نهایت تو سال 1971 به ازدواج ختم شد و 7 سال بعد پسر اولشون و 3 سال بعد از اون پسر دوم اونها به دنیا آمد. پسری که به خاطر علاقه زیادشون به شاعر معروف دیلن توماس اسم اون رو دیلن گذاشتن. خانواده کلیبولد به شدت مذهبی و صلح بودن و هر یک شنبه بدون استثنا تو کلیسا حاضر می شدن. از طرفی چون پدر بزرگ مادر دیلن یهودی بود، یه سری از مراسم های یهودی ها رو هم انجام می دادن. مادر دیلن که خیلی بیشتر از بقیه اعضای خانواده مذهبی بود، به صورت داوطلبانه توی مؤسسه کمک به کودکان معلول مشغول به کار بود و پدر خانواده حقیقتا هیچ جا در مورد شغل اون صحبت نشده و حتی یک بارم با رسانه‌ها مصاحبه نکرده و اطلاعات زیادی از پدر دیلن در دسترس نیست. اما توی یکی از منابع گفته شده بود که خانواده کلیبولد تو خونه‌ای که توماس طراحی کرده بود زندگی می‌کردن. پس میشه حدس زد پدر خانواده یا طراح داخلی بوده و یا مهندس معمار. بگذریم. زندگی خانواده کلیبولد برخلاف اریک کاملا نرمال و بدون هیچ هیاهو و درگیری بود. اما خب دیلن هم چالشای خودشو داشت. چالشایی که از 9 سالگی اون شروع شد و شخصیتشو شکل داد. دیلن که تو 2 سال اول تحصیل به مدرسه ابتدایی نرمندی میرفت و دوستای خیلی زیادی پیدا کرده بود. تو سال سوم دبستان وقتی متوجه هوش سرشار اون شدن، به مدرسه گاورنر منتقل شد. جایی که مختص دانش آموزای تیزهوش و مستعد بود و همین اتفاق به اولین ضربه روحی دیلن تبدیل شد. محیطی که قرار بود باعث رشد دیلن بشه، بدتر اونو منزوی کرد. دیلن حتی تو مدرسه جدیدم جزو 10 دانش آموز برتر به حساب می اومد. اما خب تو محیطی که بچه‌ها از سالهای قبل همدیگر رو میشناختن، دیلن تک افتاده بود و نمیتونست با کسی ارتباط بگیره. اون تو مدرسه جدید هیچ دوستی نداشت و همین موضوع از اون یه پسر منزوی ساخت. پسری که وقتی به مقطع راهنمایی رسید، بارزترین ویژگی شخصیتیش همین خجالتی و منزوی بودنش شده بود. دیلن حتی قادر نبود با آدما صحبت کنه. هر بار یه شخص جدید به اون نزدیک میشد، به شدت استرس میگرفت و نمیتونست ارتباط چشمی برقرار کنه و مدام دنبال راه فرار بود. رفتاری که در مقابل دخترها 10 برابر هم بدتر میشد. خب حالا که با این دو شخصیت آشنا شدیم، بیایم بریم جلوتر و ببینیم چطور سرنوشت این 2 نفر رو سر راه هم قرار داد. تو همسایگی خونه جدید خانواده اریک، پسری به نام بروکس براون زندگی میکرد. بروکس دوست قدیمی دیلن بود و از سال اول ابتدایی قبل از اینکه به مدرسه تیزهوشان بره همدیگر رو میشناختن و تو تمام این سالها دوستیشون رو حفظ کرده بودن. با ورود اریک به محله جدید، هر 3 پسر یعنی بروکس، دیلن و اریک سوار یه اتوبوس مدرسه می شدن. تو همین رفت و آمدهای بین خونه و مدرسه، اریک و بروکس به واسطه همسایگی شروع به صحبت کردن و در نهایت همین صحبتهای گاه و بیگاه به دوستی اونها خاتمه پیدا کرد و دوستی با بروکس به دوستی با دیلن ختم شد. مدتی بعد از دوستی پسرها، اریک و دیلن که به بازی‌های کامپیوتری به خصوص بازی دوم علاقه زیادی داشتن، با کمک هم یه وبسایت درست کردن و از طریق اون وبسایت حین بازی به صورت آنلاین چت و نظراتشون رو اونجا پست می‌کردن و همین موضوع، همین علاقه مشترک و اداره سایت اریک و دیلن رو به هم نزدیک‌تر کرد. بروکس که زمانی بهترین دوست دیلن بود، آروم آروم کمرنگ شد و پسر جدید اریک جای اونو گرفت. اریک و دیلن مدام تو وبسایت چت می‌کردن یا تو سالن بولینگ مشغول بازی بودن. همین علاقه‌های مشترک اونا رو تبدیل به 2 دوست جدایی ناپذیر کرده بود. 2 دوستی که هر جا و همیشه با هم بودن، حتی تو محل کار. با ورود به دبیرستان، یعنی 2 سال بعد از آشنایی پسرها، هر دو توی پیتزا فروشی نزدیک مدرسه مشغول به کار شدن و خیلی زود اریک به عنوان کارمند نمونه مدیر شیفت شد و دیلن هم زیر دست اون کار می‌کرد. همونطور که قبل گفتم، اریک دوستای
خیلی زیادی داشت و از نظر اجتماعی آدم فعالی به حساب می اومد. دیلن هم به واسطه دوستی با اریک دوستای زیادی پیدا کرده بود. اما خب با این وجود پسرها اجازه نمیدادن کسی وارد حریم دوستی دو نفرشون بشه. همیشه تا حدی فاصله‌شون رو با بقیه حفظ می‌کردن. همین فاصله و دوستی محکم حرف و حدیثای زیادی رو به همراه داشت و به مرور شایعی کل مدرسه پیچید و به گوش همه رسید. شایعه این که اریک و دیلن هم جنسگرا هستن و با هم رابطه عاشقانه دارن که البته اصلا حقیقت نداشت و دفتر خاطرات دیلن خیلی واضح این موضوع رو روشن میکنه. اون بارها تو این دفتر در مورد علاقش به یکی از بچهای مدرسه که هیچ وقت اسم اون رسانه‌ای نشد صحبت کرده بود. گوشه گوشه دفتر پر بود از علاقش به این دختر و ناامیدیش از این که نمیتونه به عشقش اعتراف کنه و با اون دختر حرف بزنه، موضوعی که مدام خودش رو به خاطر اون سرزنش میکرد. یه عشق پنهانی دورادور که به احتمال زیاد دختر داستان حتی روحش هم از وجود دیلن خبر نداشت. تو بخشای دیگه‌ای از همین دفتر خاطرات دیلن به باکرگی و اینکه تا به حال با هیچ دختری رابطه نداشته اشاره کرده که خب با توجه به همین موضوع هم میشه فهمید اون هیچ رابطه احساسی نداشته، نه با اریک نه با هیچ دختری. در مورد اریک هم فکر میکنم یه خاطره کوتاه خیلی واضح گرایش اونو مشخص میکنه. خاطره سال اول دبیرستان، زمانی که اریک با دختری به نام تیفانی تایفر آشنا شد. تیفانی که همکلاسی اریک بود و تو همون برخورد اول جذب اون شده بود. بعد از مدتی به دعوت اریک به خونه اونها رفت تا با هم بیشتر آشنا بشن، اما به دلایلی که هیچ وقت فاش نشد تیفانی بعد از همون دیدار اول دیگه علاقه‌ای به دیلن نداشت و کاملا به اون بی‌توجهی می‌کرد. اریک هم برای تلافی و انتقام ساختگی ترتیب داد و وقتی تیفانی وحشت زده با دیدن اریک شروع کرد به گریه، اریک از روی زمین بلند شد. دوستاش از پشت دیوار بیرون اومدن و شروع کردن به مسخره کردن تیفانی. همون لحظه اریک رو کرد به تیفانی و گفت فکر کردی به خاطر تو خودمو میکشم؟ از زشتی کارش بگذریم، همین خاطر هم گرایش اریک رو ثابت میکنه. اینکه اریک هم به دخترها علاقه و رابطه‌های هر چند کوتاه با اونا داشته. اما درسته که پسرها با هم رابطه عاشقانه نداشتن ولی به شدت به هم وابسته بودن. به خصوص اریک شدیداً از نظر عاطفی به دیلن وابسته بود. از نظر اریک دیلن تنها کسی بود که واقعاً اونو باور داشت و تو هر شرایطی کنارش میموند. دیلن هم به خاطر اعتماد به نفس پایین و شخصیت خودویرانگرش همیشه دنبال تایید بود، تایید شدن از طرف اریک. دیلن تو تصورات خودش فقط اریکو داشت و حاضر نبود به هیچ قیمتی اونو از دست بده و ترکیب این ویژگی ها به مرور زمان دوستی اونها رو به یک دوستی سمی و ناسالم تبدیل کرد. همونطور که قبل اشاره کردم اریک و دیلن یه وبسایت داشتن و تو اون وبسایت در مورد بازی‌های کامپیوتری به خصوص بازی دوم صحبت می‌کردن. خب تا اینجا هیچ مشکلی وجود نداشت، اما مسئله اصلی زمانی شروع شد که اریک شروع کرد به نوشتن پست‌های شخصی تو این وبسایت. پست‌هایی که افکارش رو نسبت به والدین، معلم‌ها، دوست‌هاش نشون میداد. پست‌های انتقادی که بیشتر به حالت طنز نوشته شده بود. اما هرچی به پایان سال تحصیلی 1996 نزدیکتر شدن، پست‌های اریک هم خشن و خشن‌تر شد و دیگه جنبه طنزی نداشت. اریک رشته پستی با عنوان مأموریت شورشی رو شروع کرده بود. دسامبر 1996. سلام به بچه‌های شورشی. تا حالا تو شهر آتش بازی را انداختین؟ امروز من و دیلن یه درخت کوچیک و تو پارک آتیش زدیم. شعله‌های آتیش همینطور بیشتر و بیشتر میشد و صورتم از گرما گور گرفته بود. خیلی خوش گذشت. البته تا قبل اینکه نگهبان پارک برسه و بزنیم به چاک. حیف شد. تازه آتیش به درخت کناری رسیده بود. دوست داشتم بمونم و سوختن اون یکی هم تماشا کنم. 16 دسامبر 1996. سلام به بچهای شورشی. خواب امروز میخوام بهتون یاد بدم چطور بعد از ساعت خاموشی مامان باباتون رو دور بزنین و از خونه بزنین بیرون. اما همینم موقتی بود و به مرور زمان پست در مورد شیطنت‌های دوران نوجوانی جای خودش رو به تهدید داد. تا اواخر سال بعد یعنی 1997 پست‌ها تبدیل شده بود به متن‌های طولانی پر از نفرت و تهدید به مرگ دوست‌ها، معلم‌ها، همسایه‌ها، کلاً هر کسی که با اونا مشکل داشت. 5 نوامبر 1996. امروز بازم صدای سگ لعنتی همسایه بغلی بلند شد. حالم از اون زن و سگ بیریختش به هم میخوره.
باید درس حسابی به این پیر خرف بدم. اگه یه بار دیگه، فقط یه بار دیگه صدای سگشو بشنوم کارش تمومه. تختشو میارم. 24 نوامبر 1996. مردک احمق امروز دیگه واقعا از حدش گذشت. تو چشام زل زده و میگه بهتره از این به بعد صدای موزیکتو کمتر کنی، حداقل شبا رعایت کن. چه غلطا، چطور جرأت میکنه؟ مردی که عوضی. وقتی شیشه‌های خونه‌شو پایین ریختم حساب کار دستش میاد. حقشه با ماشین از روش رد شم و با زمین یکیش کنم. و البته فقط همین نبود. اون تو این پست‌ها روش‌هایی برای ساخت بمب هم آموزش میداد. تو آگوست همون سال اریک این پست منتشر کرد. 19 آگوست 1997. تنها کاری که دلم میخواد انجام بدم اینه که تا جایی که میتونم شما رو بکشم و زخمی کنم، به خصوص تو بروکس براون لعنتی. بروکس پسری که همسایه اریک بود و اون از طریق همین پسر با دیلن آشنا شده بود. حالا شاید واسهتون این سوال پیش اومده باشه که چرا اریک با بروکس مشکل داشت؟ داستان از این قراره. 1 سال قبل بروکس که همیشه با ماشین خودش پسرا رو به مدرسه میرسوند، به خاطر تأخیرهای همیشگی اریک و زمان طولانی که دم در منتظر بود با اون بحثش شد و برای تلافی جایی که اریک مشروباشو قایم میکرد به مادرش لو داد. اریک هم که حسابی عصبانی شده بود یخ بزرگی رو به شیشه ماشین بروکس کوبید و شیشه رو شکست. در نهایت بعد از درگیری خانوادار رابطه پسرا شکراب شد و دیگه با هم حرف نمیزدن. و حالا یه نفر آدرس سایت اریک رو به بروکس داده بود و اون میتونست تمام پست‌های تهدیدآمیز رو ببینه. از اونجایی که قرار تمام جزئیات رو به صورت کامل بیان کنم، باید بگم تو بعضی از منابع گفته بودن که اون شخص دیلن بوده. دیلن آدرس سایت رو به بروکس داده. ولی خب حقیقتا چون تو تمام منابع ذکر نشده بود و با شخصیت دیلن هم همخونی نداره، بعید میدونم واقعیت داشته باشه. خب بعد از خوندن پیاما، بروکس که حسابی وحشت کرده بود موضوع رو با مادرش در میون گذاشت. مادرش هم با پلیس تماس گرفت و گزارش داد. اون به اپراتور گفت که فکر میکنه اریک آدم خیلی خطرناکیه و ممکنه در آینده دست به کارهای وحشتناکی بزنه، که البته حدس اون کاملا درست بود. بعد از این تماس بازپرس مایکل گرا شخصا خودش به وبسایت اریک و دیلن سر زد و وقتی پست‌ها رو خوند حسابی وحشت کرد. و حالا اونم با مادر بروکس هم عقیده بود این پسر میتونست خیلی خطرناک باشه. اریک تو اون پست‌ها نه تنها دوست‌ها و معلم‌هاشو تهدید به مرگ کرده بود و یک لیست کامل از افرادی که دوست داره به اونها آسیب بزنه رو تو وبسایت نوشته بود، بلکه راه‌های ساخت بمب هم یاد میداد و از همه مهمتر در مورد اسلحه خودش و یه بمب صحبت کرده بود. بمبی که در حال حاضر مشغول ساخت اون بود. بازپرس که حسابی نگران شده بود سریع درخواست حکم تفتیش خونه اریکو نوشت تا هرچه سریعتر اقدام کنه. اما همون زمان برای رسیدگی به تماسی از اداره خارج شد و وقتی برگشت فراموش کرد اون حکم تفتیش رو ارسال کنه. اشتباهی که 2 سال بعد از حادثه کلمباین فاش شد و حسابی سر و صدا به پا کرد. خب اون طرف ماجرا دیلن هم بیکار نبود. تو همین زمان یعنی سال 1997 اونم نوشته‌های خودش رو شروع کرده بود. اما خب اون تو وبسایت یا یه جای عمومی اونا رو پست نمی‌کرد. دیلن یه دفتر داشت، دفتری به نام وجودها. اون اما تو این دفتر به جای تهدید آدما و صحبت از بمب در مورد خودش حرف میزد، در مورد افسردگیش، افکار خودکشیش و دوستی خودش و اریک. 12 دسامبر 1997. حالم از این زندگی به هم میخوره. واقعا چرا زندم؟ زندگی خیلی پوچ و مزخرفه. از این بدتر نمیشه. 12 دسامبر 1997. من و اریک تجلی خدا روی زمینیم. ما 2 تا بیشتر از هر انسان دیگه ای تکامل پیدا کردیم. ما با بقیه فرق داریم. لعنت به همه اونا. حتی لیاقت همصحبتی با ما هم ندارن. من و اریک انسانهای برتریم و اونا هیچی نیستن. تو بخشای دیگه از دفتر هم همونطور که قبل گفتم در مورد یه دختر ناشناس صحبت کرده بود. مطالب دفتر دیلن هیچ وقت به صورت کامل رسانه‌ای نشد، اما اونطور که پلیسا گفتن با توجه به نوشته‌های این دفتر اون به شدت مشکل کنترل خشم داشته و دیلن خیلی بیشتر از اریک مستعد ایجاد مشکل، در واقع بهتره بگم خطرناک‌تر بوده. این روند به همریختگی ذهنی و نوشتن مطالب ادامه داشت تا 1 سال بعد، یعنی 30 ژانویه 1998
زمانی که گشت پلیس جفرسون سیتی متوجه 2 پسر نوجوان تو محوطه پارک شد. از اونجایی که از نیمه شب گذشته بود و پسرا اجازه نداشتن وارد پارک بشن، افسر پلیس به سمتشون رفت. از اونها خواستن عقب و بالا بزنن تا ماشین رو بررسی کنه و چشمش به کلی وسایل الکترونیکی و تجهیزات کامپیوتر افتاد. وقتی افسر ازشون پرسید که اینا رو از کجا آوردید، اریک خیلی راحت اعتراف کرد که اونا رو دزدیدن. پلیسا متوجه شدن اریک و دیلن وسایل از بنی که همون حوالی پارک شده بود برداشتن و در نهایت هر 2 پسر به اتهام ورود غیرقانونی و دزدی به اداره پلیس منتقل شدن. اونطور که بعدها تو اسناد رسمی بعد از دستگیری ذکر شده، دیلن و اریک هر دو تو اداره پلیس به شدت فرمانبردار و مؤدبانه رفتار کردن. رفتاری که باعث شد برای اونا پرونده تشکیل ندن و فقط به صورت موقت خدمات اجتماعی انجام بدن و کلاس‌های روان درمانی شرکت کنن. همین کلاس و خدمات اجتماعی هم به خاطر رفتار خوب پسرها زودتر از موعد تعیین شده تموم شد و از تکمیل دوره معاف شدن. افسر مسئول اریک و دیلن تو برگه معافیت و ارزیابی نهایی اونها نوشته اریک فردی بسیار باهوشه که قصد داره به نیروی دریایی ملحق بشه و احتمالاً تو زندگی موفق خواهد شد. و اما دیلن اون باهوشه و میخواد به دانشگاه هنر آریزونا بره و آیندهشو بسازه، اما باید درک کنه سخت کوشی بخشی از تحقق رویاست. با توجه به حوادثی که بعد از این تو پرونده اتفاق میفته، حقیقتا میشه حدس زد افسر نتونسته اونطور که باید اونها رو ارزیابی کنه و کارش درست انجام نداده. بعد از دستگیری اریک که نمیخواست بیشتر از این توجه پلیسا رو جلب کنه، تمام مطالب وبسایت رو پاک کرد و دوباره سایت به حالت اولیه، یعنی صحبت در مورد بازی برگشت. چند ماه بعد از دزدی هم تو 30 آوریل نامه‌ای برای سابون نوشت و از اون عذرخواهی کرد. و بعد از اون اریک هم مثل دیلن افکار و عقاید ذهنیشو به صورت مکتوب تو دفتری که اسم اون رو کتاب خدا گذاشته بود یادداشت می‌کرد. 12 آوریل 1998. مگه قرار نیست آمریکا سرزمین آزادگان باشه؟ چطور وقتی یه انسان آزادم نمیتونم احمقای لعنتی از داراییشون محروم کنم؟ اگه اون وسایل داخل ماشین رو رها کرده تو صندلی جلوی ون لعنتیش، تو دید آشکار وسط ناکجا آباد توی شب عالی، این انتخاب طبیعیه که اونا رو بدزدم. اون لعنتی رو باید تیربارون کرد. 12 آوریل 1998. حالم از پلیسای عوضی به هم میخوره. دوست دارم از همه‌شون انتقام بگیرم. تصور کشتن پلیسا خیلی لذت بخشه. آره، زندگی بدون کمی مرگ لذتی نداره. از همین یادداشت اریک و دیلن که تو 12 آوریل نوشته شده، در حالی که 30 آوریل نامه عذرخواهی نوشته بودن، میشه حدس زد که نامه عذرخواهی فقط برای ظاهرسازی بود تا توجه پلیسا رو بیشتر جلب نکنن. و چرا اینقدر به توجه پلیسا تاکید دارم؟ دلیل این تاکید به نوشته‌های بعدی اونها برمیگرده. 2 نوامبر 1998. کافیه خودمون رو به فرودگاه دنور برسونیم و یه هواپیما بدوزیم، از اونور تو شهر نیویورک بکوبیمش زمین. هیچ کس فراموشمون نمیکنه. ما برای همیشه جاودانه میشیم. 10 آوریل 1998. قتل عام، قتل عام، قتل عام. نوشته‌هایی که از ماه می همون سال شروع شد. کم کم این نوشته‌ها به بیرون از دفترها هم درس پیدا کرد. دسامبر همون سال اریک برای تکلیف یکی از درساش مقاله با عنوان اسلحه در مدرسه نوشت و تو بخش از تکلیف درس روانشناسی به علاقش به تیراندازی با دیلن اشاره کرد. مدت بعد از اون هم برای تکلیف درس ادبیات داستان کوتاهی در مورد مردی که وارد مدرسه میشه و دانش آموزها رو به کشتن میده نوشت. همین تکلیف اونقدر معلمش رو نگران کرد که حتی با خانواده اریک تماس گرفت و بهشون هشدار داد. اما خب کسی این هشدار رو جدی نگرفت. اون طرف داستان دیلن هم بیکار نبود. هرچند نسبت به اریک خوددارتر رفتار میکرد، اما اونم اشاره‌ای داشت و برای تکلیف درس تاریخ مقاله در مورد چارلز منسون نوشت. ولی در اصل مهمترین اشاره پسرا به پروژه درس اقتصاد برمیگرده. پروژه‌ای به نام هیتمن برای انتقام. دسامبر همون سال یعنی 1998 معلم اقتصاد از بچه‌ها خواست به عنوان تکلیف یه ویدیو چند دقیقه‌ای بسازن و تو اون ویدیو شغلی رو تبلیغ کنن. و شغل انتخابی اریک و
دیلن هیتمن یعنی قاتل استخدامی بود. تو اون فیلم اریک و دیلن با کت‌های سیاه بلند سراغ دانش آموزا میرفتن و از اونها پول میگرفتن تا به جای اونها از جوک‌های مدرسه انتقام بگیرن. جوک میشه گفت به بچه محبوبای مدرسه گفته میشه. بچه محبوبهای قلدر، همون چیزی که تو اکثر فیلم‌های تینیج آمریکایی میبینید. تو ادامه فیلم پسرا بعد از دریافت پول با تفنگ‌های ساختگی تو مدرسه میچرخیدن و به بچه‌ها شلیک میکردن. I need some help. Ooh! No, you goddamn piece of bitch-ass shit! Do not even screw with that little kid! If you do, I'll rip off your goddamn head and shove it so far up your... Look, I don't care what you say. If you ever touch him again, I will freaking kill you. I'm gonna pull out a goddamn shotgun and blow your damn head off. Do you understand, you little worthless piece of crap? For a cost. I'll pay anything. Alright. It's $20 a day in school. You know we can't have weapons on school grounds. That's fine. I'll get him off the property. به آخرین اشاره اونها برمیگرده به عکس دست جمعی آخر سال. عکسی که قرار بود به عنوان یادگاری تو سالنامه پایان سال تحصیلی 1998 قرار بگیره. عکسی از دیلن و اریک وسط جمعیت در حالی که دستشون رو به شکل تفنگ سمت دوربین گرفتن. دیلن تو اون سالنامه به عنوان متن یادگاری نوشته: کشتن دشمنا، منفجر کردن وسایل، کشتن پلیس. خشم من برای حادثه ژانویه خداگونه است. ناگفته نماند انتقام ما در عوامه. لازم همینجا یه پرانتز باز کنم. تو این متن اریک به ژانویه یعنی بعد از تعطیلات سال نو اشاره کرده، در حالی که حمله آوریل تقریباً 3 ماه بعد اتفاق افتاد که بعدها مشخص شد برنامه پسرا همون ژانویه بوده، اما به خاطر آماده نبودن مهمات حمله رو به آوریل موکول کردن. خب حالا بیایید در مورد همین مهمات صحبت کنیم. دسامبر 1998 یعنی همون زمانی که پسرا تو تکلیفاتشون به کشتار اشاره داشتن، جمع‌آوری تجهیزات هم شروع شده بود. اریک از رابین اندرسون، دوستی که 1 سال از اونها بزرگتر بود و اجازه خرید اسلحه داشت، خواست که براش اسلحه تهیه کنه. رابین هم بی خبر از همه جا این کار انجام داد و 2 تا تفنگ ساچمه‌ای خرید و به اریک رسوند. اما خب این تعداد تفنگ کافی نبود. این شد که از طریق همکارش تو پیتزا فروشی فیلیپ دوران و دوست دخترش 2 تا تفنگ کالیبر 9 میلیمتری هم خریدن. ولی باز هم سلاح گرم به تنهایی کار پسرا رو راه نمینداخت. اونو از مدت‌ها قبل شروع به ساخت بمب‌های دستی کرده بودن و تا روز حادثه 99 بمب ساختن. بمب‌هایی که هر کدوم به راحتی میتونست جون بیشتر از 100 نفر رو بگیره. در مجموع بخوام بگم تجهیزات پسرا از این قرار بود: دیلن 2 تا تفنگ، 1 ساچمه، 1 کالیبر 9 با 3 خشاب و 112 گلوله که زمان حادثه 55 شلیک توسط دیلن اتفاق افتاد. اریک هم همون تعداد تفنگ با 13 تا خشاب 10 تایی که زمان حادثه 121 شلیک هم اریک انجام داد. اریک تو این مدت بارها 2 تا از بمب‌ها رو به محل کارش برده بود تا همکاراشو بترسونه، اما کسی حتی همین موضوع، اینکه اون بمب داشت و با خودش این ور اون ور می‌برد و جدی نگرفت. اون جلوی همکاراش بمب‌ها رو با اسم صدا می‌زد. اسم یکی از اون بمب‌ها انتقام و اسم یکی دیگه آتلانتا بود که فکر می‌کنم به خاطر بمبگذاری المپیک 1996 اسم اون آتلانتا گذاشته بود. خب حالا که در مورد تجهیزات و افکار پسرا صحبت کردیم، بهتره بریم و ببینیم دقیقاً نقشه اریک و دیلن چی بود. اونطور که بعدها از یادداشت‌ها و نوارهای ضبط شده پسرا مشخص شد، اونا قصد داشتن تو روز حادثه نزدیک آتش‌نشانی شهر بمبی رو منفجر کنن تا مامورهای آتش‌نشانی سرگرم خاموش کردن اون آتش سوزی بشن و نتونن برای کمک به مدرسه بیان. قرار بود بعد از پایان این کار ساعت تعویض شیفت کارکنای کافتریا وارد کافه بشن و بمب‌های 20 پوندی که داخل چند تا کیف مدرسه گذاشته بودن و زیر صندلی‌ها رها کنن تا تو وقت نهار، یعنی شلوغ‌ترین ساعت کافتریا،
تایمر تموم و بمب‌ها منفجر بشن. اما خب این پایان کار پسرا نبود و نقشه‌شون به همین بمب‌ها خاتمه پیدا نمی‌کرد. قرار بود بعد از انفجار دیلن و اریک بیرون کافتریا تو محیط پارکینگ و حیاط مدرسه منتظر بازمونده‌هایی که از بمبگذاری جون سالم به در برده بودن بمونن و وقتی اونها به قصد فرار وارد حیاط مدرسه شدن اونها رو به رگبار ببندن و با تفنگ و چاقو دانش آموزای باقی مونده رو هم بکشن. و در نهایت طبق نقشه برای اختتامیه قرار بود بمب‌های داخل ماشیناشون کار بذارن و ماشینا رو تو 2 تا پارکینگ مختلف جنوبی و غربی پارک کنن تا چند ساعت بعد زمانی که امدادگرها، پلیس‌ها و مردم جمع شدن بمب‌های داخل ماشین هم منفجر بشن و از این طریق جون مردم بیرون مدرسه، زخمی‌ها و البته پلیس‌ها رو هم بگیرن. صبح روز سه‌شنبه 20 آوریل 1999 روز عملی کردن نقشه پسرا بالاخره فرا رسید. تو اون روز خاص اریک مثل همیشه برای رفتن به مدرسه بیدار شد و بعد از اینکه یه نوار ویدیویی روی میز آشپزخونه قرار داد از خونه خارج شد. نواری که روی اون بزرگ نوشته شده بود نیکسون. اریک تو اون ویدیو بعد از خداحافظی با پدر و مادرش خطاب به اونها گفته بود: امروز روزیه که هیچ کس فراموشش نمیکنه و تا سالهای سال از اون صحبت میشه. امروز من برای همیشه جاودانه میشم. اسمم تو ذهن تمام مردم آمریکا ثبت میشه. بالاخره بعد از اینکه پسرا به هم ملحق شدن به سالن بولینگ رفتن و چند ساعتی رو بازی کردن و وقتی کارشون تموم شد به سمت آتش‌نشانی راه افتادن و بمب‌های تایمردار و نزدیک آتش‌نشانی کار گذاشتن و به مدرسه رفتن. اریک ماشینش رو به پارکینگ جنوبی، پارکینگ دانش آموزا برد. دیلن هم ماشینش رو تو پارکینگ غربی، پارکینگ دانش آموزای ارشد قرار داد. در نهایت طبق نقشه ساعت 10:58 وارد کافتریا شدن. بمب‌ها رو زیر صندلی‌ها گذاشتن و هر کدوم از یه مسیر مختلف از کافتریا بیرون اومدن و به سمت پارکینگ برگشتن. تو مسیر برگشت اریک با بروکس مواجه شد. بروکس که برای کشیدن سیگار از کافتریا بیرون اومده بود. بعد از دیدن اریک از اونجایی که یه مدت قبل آشتی کرده بودن سمت اون رفت. بروکس از دیدن اریک واقعا جا خورده بود چون صبح همون روز امتحان داشتن و اریک غیبت داشت. بروکس که متوجه شد اون امتحانو پیچونده و حالا بعد از امتحان صحیح و سالم به مدرسه برگشته شروع کرد به سرزنش کردن اون. اریک در جواب خیلی خونسرد به بروکس گفت دیگه هیچ امتحانی مهم نیست و بعد از چند دقیقه سکوت ادامه داد: بروکس درسته با هم مشکل داشتیم اما الان واقعا دوستت دارم. بهتره بری خونه. برو اینجا نمون. و بعد سریع از اونجا دور شد. بروکس که حسابی گیج شده بود تصمیم گرفت به حرف اریک و حس ششم خودش گوش کنه و بدون اینکه یک لحظه معطل کنه به سمت در خروجی رفت و از مدرسه خارج شد. تو همین زمان بمبی که نزدیک آتش‌نشانی کار گذاشته بودن منفجر شد. بمبی که خوشبختانه درست عمل نکرد و فقط یه آتش سوزی کوچیک به راه انداخت. آتشی که خیلی سریع اونو خاموش کردن و اونطور که پسرا برنامه‌شو داشتن آتش‌نشان‌ها رو سرگرم نکرد. اما خب تو این زمان هنوز پسرا از این موضوع اطلاعی نداشتن. اون طرف داستان داخل مدرسه دیلن و اریک به هم ملحق شدن و شروع کردن به عوض کردن لباساشون. اریک یه تیشرت سفید با حروف سیاه بزرگ پوشید که روی اون نوشته شده بود انتخاب طبیعی. دیلن هم تیشرت مشکی رنگی با حروف بزرگ قرمز پوشید، حروفی که کلمه خشم رو تشکیل میدادن. بعد از اون کتای مشکی بلندشون رو پوشیدن و کنار ماشینا منتظر موندن تا بمب‌ها منفجر بشه و بازمانده‌ها به حیاط مدرسه هجوم بیارن. اما ساعت 11 زمان انفجار بمب‌ها گذشت و هیچ بمبی منفجر نشد. بمب‌هایی که اگر درست طبق برنامه کار می‌کرد نه تنها انفجار اونها 488 دانش آموزی که داخل کافتریا بودن و به کشتن میداد، بلکه به احتمال 90% سقف هم ریزش می‌کرد و دانش آموزای کتابخونه هم کشته می‌شدن. یعنی همین انفجار به تنهایی بالای 600 کشته داشت. بگذریم از تیراندازی که قرار بود بیرون کافتریا اتفاق بیفته و بمب‌هایی که داخل ماشینا کار گذاشته بودن. وقتی از ساعت 11 گذشت و خبری از انفجار نشد، پسرا که حسابی گیج شده بودن تصمیم گرفتن که نقشه‌شون رو با اسلحه پیش ببرن. در نهایت 11:19 دیلن و اریک به سمت ورودی غربی راه افتادن. دیلن تو همون مسیر اولین بمب رو به طرف ماشین‌های پارکینگ پرت کرد. بمبی که باز هم درست کار نکرد و فقط دود ناچیزی به راه انداخت. ریچل اسکات
17 ساله و دوستش ریچارد کاستالدو که نزدیک ورودی غربی نشسته بودن صدای بمب رو شنیدن. اما خب از اونجایی که نزدیک پایان سال تحصیلی بود، با خیال اینکه صدای بمب شوخی هر ساله بچه‌های سال آخریه، به این موضوع توجهی نکردن و از جاشون بلند نشدن. بی توجهی که به قیمت جونشون تموم شد و همین زمان پسرا به اونا رسیدن. اریک تفنگش رو به سمت پیشونی ریچل گرفت و از اون پرسید به خدا باور داری؟ ریچل که حسابی گیج شده بود با شک و تردید جواب داد بله. و دقیقاً همون لحظه اریک 4 بار به سر اون شلیک کرد و دختر بیچاره در جا کشته شد. ریچل که بعد از شلیک تازه متوجه جدی بودن موضوع شده بود، سریع از جا بلند شد و سعی کرد فرار کنه که همون موقع اریک و دیلن 8 بار به سمت اون شلیک کردن و ریچارد از هوش رفت. خوشبختانه با وجود شلیک از فاصله کم با این تعداد زیاد، ریچارد هنوز زنده بود. ولی خب مطمئناً تیراندازی با این فاصله عواقبی هم به همراه داشت و تو این مورد ریچارد برای همیشه فلج شد. پسر تو ادامه مسیر نزدیک ورودی غربی با 3 نفر دیگه، دنیل رورباو، شان گریس و لنس کرکلین که همه 15 سال داشتن برخورد کردن. اریک هر 3 نفر اونها رو به رگبار بست و همون لحظه متوجه 5 تا دانش آموز روبروی ورودی غربی شد و برگشت و به سمت اونها هم شلیک کرد. از اونجایی که فاصله اریک با اون 5 تا پسر خیلی زیاد بود، 3 تا از اونها بدون هیچ آسیبی موفق شدن فرار کنن و 4مین پسر مایکل جانسن هم با وجود اینکه به شدت مجروح شده بود موفق شد فرار کنه. پسر 5م این جمع یعنی مارک تیلور که تیر به پاش خورده بود و نمیتونست راه بره، اونم روی زمین افتاد و خودشو به مردن زد. همین زمان اون طرف داستان داخل مدرسه معلمی به نام ویلیام سندرز که تو راهروی غربی قدم میزد و متوجه سر و صدای شلیک شده بود، آژیر هشدار مدرسه رو روشن کرد و سریع به سمت کافتریا رفت تا بچه‌ها رو از اونجا بیرون ببره. از اونجایی که ورودی اصلی کافتریا به سمت پارکینگ و حیاط بود، جایی که صدای تیراندازی شنیده میشد، سندرز دانش آموزا رو به سمت داخل مدرسه قسمت شمالی هدایت کرد و بچه‌های وحشت زده تو کلاسای درس پنهان شدن. تو حیاط مدرسه دیلن دوباره به سمت 3 تا پسری که نزدیک ورودی افتاده بودن برگشت و باز هم به دنیل رواربو که روی زمین افتاده بود و از درد به خودش میپیچید شلیک کرد و اونو کشت. لنس که کنار دنیل افتاده بود با ناله رو به دیلن کرد و از اون کمک خواست. دیلن هم در جواب گفت باشه حتما کمکت میکنم و به صورت لنس شلیک کرد. شلیک گلوله به فک لنس خورد و اون از هوش رفت، اما خوشبختانه لنس هم با وجود جراحت شدید زنده موند. شان پسر 3 که شلیک اریک به کمرش خورده بود و نمیتونست فرار کنه، بعد از دیدن این صحنه قبل از اینکه اریک و دیلن متوجه حرکت اون بشن، خونش رو به صورتش مالید و خودش رو به مردن زد. در نهایت وقتی کارشون با این 3 پسر تموم شد، از هم جدا شدن. اریک از همون پله‌های ورودی غربی وارد طبقه دوم شد و دیلن به سمت کافتریا رفت تا بمب‌ها رو چک کنه و قبل از اینکه از اونجا بره از روی بدنشان رد شده به اون گفت متاسفم رفیق. زمان ورود دیلن هنوز چند تا از بچه‌ها که نتونسته بودن فرار کنن اونجا حضور داشتن، اما دیلن به هیچ کدوم شلیک نکرد و بدون اینکه توجهی کنه به سمت کیف‌های بمب رفت و بعد از چند دقیقه بررسی از کافتریا خارج شد. همین زمان که دیلن تو کافتریا بود، اریک هم وارد طبقه دوم شد و تو همون راهروی اول با انماری هاکولتر 14 ساله روبرو شد و به اون شلیک کرد. انماری هم که تیر به کمر و پاش برخورد کرده بود موفق شد فرار کنه، اما خب این تیراندازی اونو برای همیشه ویلچر نشین و فلج کرد. اون طرف داستان دیلن هم که از کافتریا بیرون اومده بود به سمت ورودی غربی رفت تا به اریک ملحق بشه. تو همین مسیرم به بچه‌هایی که سمت زمین فوتبال بودن شلیک کرد، اما خوشبختانه به خاطر فاصله زیاد هیچ کس آسیبی ندید. در نهایت وقت دیلن به اریک ملحق شد، راهروها رو یکی یکی طی کردن و در حالی که صدای خنده‌شون کل مدرسه رو برداشته بود، بدون اینکه وارد کلاسا بشن از همون بیرون به داخل کلاسا بمب پرت می‌کردن. بمب‌هایی که باز هم منفجر نشد و هیچ کس آسیبی ندید. دانش آموزای وحشت زده زیر میزها گوشه کلاسا پناه گرفته بودن و صدای اریکو میشنیدن که با خنده داد
میزد و میگفت این کاریه که همیشه دوست داشتیم انجام بدیم، این عالیه. همین لحظه یکی از معلما به نام پتی نیلسون که تو بخش دیگه در حال تدریس بود و اصلا متوجه موضوع نشده بود، بعد از شنیدن سر و صدا با خیال اینکه بچه‌ها مشغول شوخی آخر سال هستن، با یکی از دانش آموزا یعنی برایان اندرسون، همون دوستی که برای اریک تفنگ خریده بود، به سمت ورودی غربی رفت تا به بچه‌ها هشدار بده و اونا رو ساکت کنه. اما به محض اینکه از در شیشه‌ای رد شدن و به راهروی غربی رسیدن، پسرا به سمت اونها شلیک کردن. پرش خورده شیشه‌های در پتی و برایان رو مجروح کرد. اونا که با این شلیک ناگهانی تازه متوجه جدی بودن موضوع شده بودن، به سمت نزدیکترین در فرار کردن و وارد کتابخونه شدن. به محض ورود، نیلسون که از حجم زیاد جمعیت کتابخونه جا خورده بود، از بچه‌ها خواست زیر میزها قایم بشن و سکوت کنن تا تیراندازا متوجه حضورشون نشن. خودش هم زیر پیشخوان اداری قایم شد و با 911 تماس گرفت. 911. Yes, I am a teacher of Columbine High School. There is a student here with a gun. Students down under the table, kids. Heads under the table. Okay. Okay. Oh God. Stay on the line with me. Oh God. برایان هم به سمت قفسه کتابا رفت و توی یکی از قفسه‌ها که دید چندانی نداشت به زور خودشو جا کرد. اون طرف داستان داخل پارکینگ، افسر پلیس مستقر تو مدرسه کلمباین، نیل گاردنر، بیخبر از همه جا تو ماشینش نشسته بود و نهار میخورد. حالا جالب اینجاست که نیل همیشه تو کافتریا با بچه‌ها تایم نهار رو میگذروند. این بار اما خیلی ناگهانی و با یه حس شیشم عجیب تصمیم گرفته بود داخل ماشین غذا بخوره. به خاطر همین اصلاً متوجه سر و صدا نشده بود و بیخبر از همه جا تو ماشین نهار میخورد که دقیقاً ساعت 11:22 از بیسیم پلیس متوجه اعزام نیرو به سمت خیابون مدرسه شد. اما خب اون لحظه با خودش فکر کرد احتمالاً آتش سوزی یا حادثه نزدیک مدرسه اتفاق افتاده. واسه همینم توجه نکرد و اومد از ماشین خارج بشه که دقیقاً قبل از خروج اون دوباره بیسیم به صدا در اومد. اما این بار دقیقاً پیام خطاب به اون بود. نیل، یه تیرانداز تو مدرسه هست. نیل که حسابی شوکه شده بود ماشین رو روشن کرد و به سمت ورودی غربی رفت و به محض اینکه از ماشین خارج شد تا وارد ساختمون بشه، اریک خودش رو به در ورودی رسوند و 10 بار پشت سرم به سمت نیل شلیک کرد. حالا از شانس بد نیل دقیقاً تو همون روز عینک طبیشو فراموش کرده بود و نمیتونست درست نشونه گیری کنه. اون که دید چندانی نداشت، فقط به سمتی که خیلی تار اریکو میدید شلیک میکرد به امید اینکه شاید بتونه اونو متوقف کنه. اما خب حتی یه تیرم به اریک نخورده بود. وسط تیراندازی خشاب اریک تموم شد. نیل از فرصت استفاده کرد و پشت ماشین پناه گرفت. اریک که تو اون لحظه آسیب پذیر به نظر می رسید، پشت ساختمون مدرسه رفت تا از شلیکا در امان باشه و تفنگشو پر کنه. نیل که فکر کرده بود اریکو زده تا اومد از پشت ماشین بیرون بیاد، دوباره اریک شروع به تیراندازی کرد و حین شلیک وارد ساختمون شد. نیل هم فرصت و غنیمت شمرد، داخل ماشین برگشت و درخواست نیروی پشتیبانی کرد. همین زمانی که اریک درگیر تیراندازی به نیل بود، دیلن هم تو راهرو همچنان مشغول تیراندازی بود و دختری به نام استفانی منسون رو مجروح کرد. استفانی که تیر به پاش خورده بود موفق شد فرار کنه. ساعت 11:26 محوطه مدرسه پر شد از خبرنگارهایی که تیراندازی رو به صورت زنده پخش می‌کردند، تک تیراندازا و پلیس‌هایی که بچه‌های خودشون تو اون مدرسه درس می‌خوندن و جونشون در خطر بود. حالا اون طرف داستان داخل ساختمون، سندرز که دانش آموزا رو به بخش شمالی هدایت کرده بود، یهو به یاد بچه‌های کتابخونه افتاد، کسایی که به احتمال زیاد موفق به فرار نشده بودند. سندرز که حسابی از این یادآوری به وحشت افتاده بود، به همراه دانش آموز دیگه‌ای به نام گرگ بارنز به سمت کتابخونه رفت تا بچه‌ها رو از اونجا فراری بده. اما خب سندرز نمیدونست که دیلن و اریک هم دقیقاً تو همون راه رو هستن و با اونا روبرو شد و به محض دیدن تیراندازا تو جهت مخالف شروع به فرار کردن. گرگ که سرعت بیشتری داشت خیلی سریع موفق شد از تیررس شلیکای اریک و دیلن خارج بشه و به کلاس علوم پناه ببره. اما خب سندرز مثل اون خوششانس نبود و شلیک پسرا به کمر و گردنش برخورد کرد. گلوله‌ای که به گردن سندرز خورده بود از دهنش خارج شد و چند تا از دندوناشو شکست و مرد بیچاره نقش زمین شد. دیلن برای اطمینان از مرگ سندرز نزدیکتر رفت و بمبی به سمتش انداخت که خب بازم بمب کار نکرد و دوباره به راهروی اصلی برگشتن. بعد از رفتن پسرا یکی از معلم‌ها از کلاس خارج
شد و سندرز رو کشون به کلاس علوم برد. کلاسی که 30 دانش آموز اونجا پنهان شده بودن. یعنی اگر دیلن به سمت کلاسی که گرگ فرار کرده بود میرفت، با 30 دانش آموز وحشت زده مواجه میشد و کلی آدم بیگناه دیگه کشته میشدن. بعد از اینکه سندرز رو به کلاس علوم بردن، معلم دوباره بیرون رفت و از کلاس کناری آرون هلسی، دانش آموزی که کمک‌های اولیه بلد بود و به کلاس علوم آورد تا به سندرز کمک کنه. سندرز اون زمان نیمه هوشیار بود و به شدت خونریزی داشت. دانش آموزا سعی داشتن با لباساشون جلوی خونریزی رو بگیرن، اما خب بیفایده به نظر میرسید. سندرز که جونی تو بدنش باقی نمونده بود، کیف پولش رو از جیبش بیرون آورد و به عکس دخترش نگاه کرد و با دست خونی عکس رو به دانش آموزا نشون داد تا کمکش کنن زنده بمونه. سندرز میدونست داره نفسای آخرش رو میکشه، اما اون میخواست زنده بمونه. به خاطر دخترش هم شده اون باید مقاومت میکرد و زنده میموند. اون طرف داستان تو راهروی اصلی، اریک و دیلن ساعت 11:29 وارد کتابخونه شدند، جایی که 52 دانش آموز و 2 کتابدار حضور داشتند. اریک که با دیدن جمعیت زیاد داخل کتابخونه به وجد اومده بود، رو به بچه‌هایی که قایم شده بودن داد زد و از اونها خواست که از زیر میزا بیرون بیان، که خب مسلماً هیچ کس به این خواسته توجهی نکرد. اریک که از این بی‌توجهی حسابی عصبانی شده بود، دوباره فریاد زد و گفت مهم نیست، به هر حال من شلیک میکنم، و به سمت میزی نزدیک ورودی، جایی که ایوان تاد پنهان شده بود، شلیک کرد. ترکش‌های شلیک به چشم و کمر ایوان خورد و اون روی زمین افتاد. بعد از اون هر دو پسر به سمت انتهای کتابخونه رفتند، به سمت تنها دانش آموزی که زیر میز پنهان نشده بود. در واقع نمیتونست زیر میز قایم بشه. کایل ولاسکز، دانش آموز معلول مدرسه، روی ویلچرش جلوی میزهای کامپیوتر نشسته بود و هیچ کاری برای نجات خودش نمیتونست انجام بده. حتی توان اینو نداشت که مثل بقیه بچه‌ها زیر میز قایم بشه. کایل فقط به امید اینکه با این کار تیراندازا اونو نبینن، سرشو بین دستاش گرفته بود. دیلن اما بدون توجه به تلاش کایل، تفنگش از پشت به سر اون چسبوند و شلیک کرد و کایل هم در جا جون خودش از دست داد. تیراندازی برای پسرها تبدیل به یک بازی شده بود. اونا یه محیط بسته با کلی قربانی داشتن. این موضوع اریک و دیلن رو حسابی هیجان زده می‌کرد و از این بازی لذت می‌بردن. بعد از مرگ کایل، اریک رو به بچه‌ها داد زد و گفت هر کسی که کلاه سفید داره و هر کسی که لباس ورزشی پوشیده کشته میشه. بچه‌ها که حسابی وحشت کرده بودن، کلاه سفیدشون رو کنار می‌زدن و لباسای ورزشی از تنشون بیرون می‌آوردن. اریک و دیلن تو این بازی جدید فرمانروایی می‌کردن و جذابیت داستان هر لحظه برای اونها بیشتر می‌شد. بالاخره وقتی مسخره بازی و خنده‌هاشون تموم شد، به سمت پنجره‌های کتابخونه رفتن و به پلیسایی که بیرون جمع شده بودن شلیک کردن و بعد از چند دقیقه دوباره به طرف دانش آموزا برگشتن. دیلن سمت میز وسط کتابخونه، جایی که پاتریک آیلند، مکی هال و دن سیپوتن زیر اون قایم شده بودن، رفت و به سمت اونو شلیک کرد و پسرا مجروح شدند. اریک که هنوز کنار پنجره‌های کتابخونه نزدیک میزای کامپیوتر بود، روی زانو خم شد تا زیر میزها رو ببینه و به محض دیدن استیون کورنوی 14 ساله به اون شلیک کرد و متاسفانه استیون هم جون خودش رو از دست داد. اریک همونطور که روی زانوهاش بود به سمت میز کامپیوتر کناری، جایی که کیسی جانسون 17 ساله قایم شده بود، رفت و دوباره با فاصله خیلی نزدیک به کیسی شلیک کرد. شلیک اریک به گردن اون خورد. کیسی که گلوش پر از خون شده بود و نمیتونست درست نفس بکشه، به خسخس افتاد و اریک با بیرحمی تمام رو به اون گفت اینقدر عباسی بازی در نیار، و بعد سراغ میزهای جلویی رفت، جایی که کسی برنال و امیلی وانت قایم شده بودن. اریک مثل در زدن 2 بار به میز ضربه زد و یهو سرش رو زیر میز برد و گفت دالی من اومدم. بالاخره بعد از اینکه از دیدن چهره وحشت زده اونها لذت کافی رو برد، به سمت کسی شلیک کرد. شلیکی که به قیمت جون کسی تموم شد. اریک که زمان شلیک تفنگ رو با یه دست گرفته بود، پرتاب تفنگ بینیش رو شکست و کل صورتش پر از خون شد. خب در مورد مرگ کسی یه سری شک و شبهه وجود داره. بعضی از شاهدا گفتن اریک قبل از اینکه به کسی شلیک کنه از اون پرسیده به خدا باور داری، و بعد از اینکه اونم مثل ریچل گفته بله بهش شلیک کرده. اما امیلی وانت، کسی که دقیقاً لحظه شلیک کنار کسی بود، این موضوع رو رد میکنه و میگه همچین اتفاقی نیفتاده. از طرفی جاشوا لب که دقیقاً نزدیک میز دختر قایم شده بود، باور داشت این گفتگو رو شنیده. اما وقتی ازش پرسیدن این صدا رو از کدوم میز شنیدی، به سمت درستی اشاره نکرد. ولی نشنار که نزدیک همین میز به اون شلیک شد، معتقده که این سوال از اون پرسیده شده، نه کسی. که خب به
به نظر میرسه از اونجایی که بچه‌ها زیر میز بودن و اتفاقات رو نمیدیدن نتونستن درست تشخیص بدن. بعد از مرگ کسی اریک به سمت میز بعدی جایی که بری پاسکال قایم شده بود رفت و از بری پرسید میخوای زنده بمونی یا نه؟ بری که حسابی وحشت کرده بود شروع کرد به التماس کردن و اریک به اون گفت امروز همتون میمیرید. همون لحظه دیلن خودشو به اونا رسوند و از اریک خواست هر چه زودتر اونو بکشه، اما اریک به اون توجهی نکرد و در حالی که از بری دور میشد رو به دیلن گفت ولش کن، وقتی بمبا رو درست کنیم همشون میمیرن. دیلن که از این بخشندگی اریک حسابی عصبانی شده بود همون لحظه متوجه شد که پاتریک سعی داره به مکیال که زانوش آسیب دیده کمک کنه. این شد که دوباره به سمت میز اونا رفت و 3 بار دیگه به پاتریک شلیک کرد. با این وجود به طرز معجزه‌آسایی پاتریک همچنان هم زنده بود. بعد از شلیک دیلن به سمت آخر کتابخونه رفت، جایی که آیزای شولز 18 ساله، متیو کشتر و کرک اسکات 16 ساله قایم شده بودند. و اگر فامیل اسکات واسهتون آشناس باید بگم که کرک در واقع برادر کوچکتر ریچل، اولین کسی که تو حیات مدرسه کشته شد بود و حالا بعد از مرگ خواهرش کرک هم قرار بود تومه تیراندازا بشه. دیلن بعد از اینکه زیر میز خم شد و چشمش به آیزایا که جزو معدود دانش آموزهای سیاه‌پوست مدرسه بود افتاد، رو به اریک داد زد و گفت بیا اینجا یه سیاه‌پوست پیدا کردم و سعی کرد آیزایا رو از زیر میز بیرون بکشه. آیزایا وحشت زده با التماس رو به دیلن داد میزد میخوام مامانمو ببینم، میخوام مامانمو دوباره ببینم. اما خب دیلن بیرحم‌تر از این حرفا بود که التماس‌های آیزایا رو بشنوه. بعد از اومدن اریک چند دقیقه به مسخره کردن رنگ پوست آیزایا گذشت و بعد از اون اریک بهش شلیک کرد و متاسفانه آیزایا هم با همون شلیک اول جون خودش از دست داد. اونطور که شاهدا گفتن بعد از مرگ آیزایا دیلن با خنده رو به اریک گفته فکر نمی‌کردم مغز یه سیاه‌پوست اینقدر پرواز کنه، در حالی که به قفسه سینه‌اش شلیک کرده بودن نه سرش. این بار دیلن زیر میز خم شد و به صورت وحشت زده متیو که شاهد مرگ دوستش بود شلیک کرد و متاسفانه متیو هم جون خودش از دست داد. تو همین لحظه کرک که شاهد مرگ دوستاش بود بی حرکت روی زمین افتاد و خودشو به مردن زد و از اونجایی که پسرا قبل از اون چندین بار زیر میز شلیک کرده بودن با خیال اینکه کرک هم جون خودش از دست داده از اونجا دور شدن. کرک بعدها تو مصاحبه‌ای گفته من چشمامو بسته بودم و خون دوستام زیر بدنم جاری شده بود و صدای نفس‌های آخرشون رو میشنیدم، صدایی که تا لحظه آخر عمرم ممکن نیست بتونم فراموش کنم. در نهایت بعد از شلیک به آیزایا و متیو اریک دوباره به سمت وسط کتابخونه رفت و داد زد کی حاضره بمیره و دوباره بمبی رو به سمت میز پاتریک انداخت. بمب روی پای دن افتاد. مکیال سریع اونو برداشت و به هوا پرت کرد و بمب توی هوا منفجر شد. بمبی که خوشبختانه باز هم نصف و نیمه کار کرد و به کسی آسیبی نرسوند. اریک که به خاطر بمب‌ها حسابی عصبانی شده بود سعی کرد قفسه‌های کتابو واژگون کنه اما خب موفق نشد. در نهایت برگشت و به سمت دیلن رفت و تو مسیر به مارک کنجن 17 ساله شلیک کرد که گلوله به کتف مارک خورد و بیهوش شد. دوباره یکم جلوتر به سمت میز لیزا کرتس، لورن تابسن و ولی نشنوار شلیک کرد و همگی مجروح شدند. دیلن که از دور شاهد ماجرا بود به سمت همون میز رفت و دوباره به لورن تابسن که از درد به خودش میپیچید شلیک کرد و اونو کشت. ولین که از مرگ لورن حسابی جا خورده بود با وحشت شروع کرد به داد زدن و خدا رو صدا میزد. دیلن نزدیکتر رفت، صورت ولیان رو تو دستاش گرفت و بهش گفت چرا خدا رو صدا میزدی؟ خدای همجنسگراست. خب قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ماجرا باید بگم از همین نحوه تیراندازی ها میشه فهمید اریک فقط از روی خشم به هر کسی که میدید شلیک میکرد، اما دیلن دنبال قتل بود، یعنی برمیگشت تا مطمئن بشه که اون آدم کشته شده. دقیقاً همون چیزی که پلیسا بعد از چک کردن دفتر خاطرات پسر رو گفتن، اینکه دیلن خیلی بیشتر از اریک خطرناک بوده. خب برگردیم سراغ ادامه حادثه. بعد از مرگ لورن اریک همونطور که روی زانوهاش خم شده بود سراغ میز بعدی رفت و به 2 دختری که زیر میز قایم شده بودن نگاه کرد و بهشون گفت خیلی رقت انگیز به نظر میرسید و بدون اینکه بهشون شلیک کنه سراغ میز بعدی رفت، جایی که نیک و نولن و جان تاملین 16 ساله قایم شده بودن و به اونها شلیک کرد. جان که حسابی وحشت کرده بود از زیر میز خارج شد و سعی کرد به سمت در ورودی فرار کنه که همون لحظه دیلن که کنار اریک وایسیده بود با اون شلیک کرد و پسر بیچاره نقش زمین شد و جان هم جون خودش از دست داد. اریک که شاهد این صحنه بود به سمت بدن جان رفت و دقیقاً سمت راست جایی که جان افتاده بود چشمش به کلی فلمینگ 16 ساله افتاد. کلی بیچاره به خاطر کمبود جا کنار میز نشسته بود و
اریک خیلی راحت اونو دید و به سمت شلیک کرد و متاسفانه کلی هم به خاطر این شلیک‌ها کشته شد. بعد از اون اریک میز رو دور زد و پشت میزی که کلی جا نشده بود رفت و به 2 تا دختری که اونجا قایم شده بودن شلیک کرد. هر 2 نفر اونها به شدت مجروح شدن اما خوشبختانه زنده موندن. در نهایت اریک و دیلن بعد از اینکه به وسط کتابخونه برگشتن و دوباره تفنگاشون رو پر کردن، شروع کردن به قدم زدن تو محوطه کتابخونه که همون لحظه دیلن متوجه جان سویز شد. جان دوست دیلن بود و اونو از نزدیک میشناخت. جان که تازه متوجه شده بود تیراندازای کتابخونه دوستای خودشن، رو به دیلن کرد و با وحشت به اون گفت دیلن داری چی کار میکنی؟ دیلن هم خیلی خونسر شونه بالا انداخت. هیچی، فقط دارم آدم میکشم. جان دوباره ادامه داد یعنی میخوای منو هم بکشی؟ دیلن هم بعد از چند دقیقه مکث به جان گفت زود باش، بلند شو از کتابخونه برو بیرون. جان هم سریع بلند شد و از در ورودی خارج شد. اون طرف کتابخونه همون لحظه اریک خم شد و به زیر میزی که دنیل مابستر 15 ساله پنهان شده بود شلیک کرد. پسر بیچاره که حسابی وحشت کرده بود صندلی جلوشو به سمت اریک هل داد و سعی کرد از زیر میز بیرون بیاد. اریک که اصلا از این مقاومت خوشش نیامده بود نزدیکتر رفت، تفنگش رو سمت صورت دنیل گرفت و به اون گفت برو به جهنم پسر چهارچشمی و شلیک کرد. متاسفانه دنیل هم به لیست قربانیای اریک و دیلن اضافه شد. بعد از مرگ دنیل اریک سراغ میز بعدی رفت و به جنیفر دویل و آستین یوبنک شلیک کرد. خوشبختانه جنیفر و آستین خوش شانس‌تر از دنیل بودن و فقط چند تا خراش جزئی برداشتن. اون طرف کتابخونه دیلن همزمان زیر میز دیگه‌ای خم شد و به کوری دپوتر 17 ساله شلیک کرد. کوری هم متاسفانه بر اثر این شلیک جون خودش از دست داد. بعد از اون هر 2 پسر به سمت پیشخوان اداری کتابخونه رفتن و وسط کتابخونه به سمت اطراف بمب پرت کردن که باز هم هیچ کدوم از اون بمب‌ها کار نکرد. حالا نزدیک جایی که اریک و دیلن ایستاده بودن پسری به نام تاد که کلاه سفیدی به سر داشت زیر میز قایم شده بود. دیلن تا چشمش به تاد افتاد اونو بیرون کشید و ازش پرسید از جوکای مدرسه یاره؟ تاد که حسابی وحشت کرده بود گفت اشتباه میکنی، نه من محبوب نیستم. دیلن در جواب به اون گفت خوبه، آخه ما جوکا رو دوست نداریم. تو ادامه صحبتش هم از تاد خواست کلاهش رو عقب بزنه تا چهره اونو درست ببینه و بعد از اینکه تاد مطیعانه این کار انجام داد دیلن به اون گفت یه دلیل بیار تا نکشمت. پسر بیچاره که حسابی ترسیده بود گفت ببین من با شما مشکلی ندارم. اما دیلن از این جواب خوشش نیومد و با عصبانیت گفت مشکل؟ تو حتی نمیدونی مشکل چیه. تاد که عصبانیت دیلن رو دید دست و پاشو گم کرد و سریع گفت منظورم اینه که من با شما مشکلی ندارم، هیچ وقت نداشتم و نخواهم داشت. دیلن که از جواب پسر راضی شده بود رو به اریک کرد و گفت میخوام بذارم این پسر زنده بمونه، اما اگه تو بخوای میکشمش. اریک که حواسش به بمبا بود رو به دیلن گفت باید برگردیم به کتابخونه و به سمت در خروجی رفت. دیلن هم پسر رو رها کرد و دنبال اریک را افتاد. بعد از خروج اریک و دیلن 29 بازمانده و 10 مجروحی که میتونستن راه برن از کتابخونه خارج شدن و از ورودی اضطراری به بیرون ساختمون فرار کردن. کیسی جانسون هم که به تنهایی نمیتونست راه بره اونم به کمک دانش آموز خارج شد. خب همونطور که اشاره کردم قبل از کشتار 56 نفر داخل کتابخونه بودن. از این 56 نفر 29 نفری که آسیب ندیده بودن با 11 زخمی از ساختمون خارج شدن. 10 نفر هم که متاسفانه کشته شدن. پتی نیلسون که با اورژانس تماس گرفت، برایان و 2 کارمند کتابخونه هنوز داخل کتابخونه مخفی شده بودن و نمیدونستن تیراندازا از اونجا رفتن. به جز اونها پاتریک همون پسری که بارها بهش شلیک شده بود بیهوش بود و لیزا کرتوس هم نمیتونست راه بره. این 2 نفر هم داخل کتابخونه بودن. یعنی در کل هنوز 6 نفر تو کتابخونه حضور داشتند. اوضاع بیرون از کتابخونه هم بهتر از این نبود. هنوز کلی دانش آموز تو کلاسای درس قایم شده بودن و سندرز هم تو یکی از همین کلاسا داشت جون میداد. اریک و دیلن بعد از خروج از کتابخونه به سمت کافتریا رفتن و تو همین مسیر باز هم بمب‌هایی رو پرت کردن. یکی از بمب‌های راهرو تا حدودی منفجر شد و آتش سوزی رو راه انداخت که بعد از رفتن پسر از اون راهرو معلمی از کلاس بیرون اومد و اون آتش رو خاموش کرد. ساعت 11:44 دقیقه پسر وارد کافتریا شدن. یعنی تمام این کشتارها کل حادثه فقط توی 29 دقیقه اتفاق افتاد. پسرا که به قصد فعال کردن بمب‌ها به کافتریا برگشته بودن بعد از
اینکه دیلن کیفای حاوی بمب رو بررسی کرد، از اونها دور شد و رگباری به سمتشون شلیک و نارنجکی رو پرت کرد تا شاید از این طریق بمب‌ها هم فعال بشن. اما خب هیچ اتفاقی نیفتاد. همین زمان اریک هم راحت پشت یه میز نشسته بود و دیلن رو نگاه می‌کرد و نوشابه می‌خورد. بعد از اینکه تلاش‌های دیلن به جای نرسید، دوباره پسر از کافتریا خارج شدن، چند تا بمب پرت کردن، به در و دیوار شلیک کردن و باز به کافه برگشتن. و این بار دیلن بود که بدون هیچ حرفی پشت میزی نشست. اریک هم به آشپزخونه رفت و به غذاها ناخونک زد. و بعد از چند دقیقه ساعت 12 پسرها به سمت کتابخونه برگشتن. 12:02 باز تیراندازی بین پسرها و پلیسا از سر گرفته شد. 12:05 صدای تیراندازی از داخل مدرسه کاملا متوقف شد و اریک و دیلن آروم روی زمین نشستن و با هم صحبت کردن. 12:08 اریک به کتابخونه تکه زد، تفنگ زیر گلوش گذاشت و شلیک کرد. دیلن هم که شاهد این صحنه بود، اونم روی زمین نشست. بمبی رو به سمت جایی که پاتریک افتاده بود پرت کرد و بعد از اینکه یه آتش سوزی راه افتاد، اونم تفنگ رو روی سرش قرار داد و شلیک کرد. سالها بعد تو سال 2002 عکسی از جنازه پسر پخش شد که نشون میداد تفنگ دیلن زیر بدن اون قرار داره. همین باعث شد این حدس و گمان پیش بیاد که احتمالاً اریک به دیلن شلیک کرده و بعد خودشو کشته. ولی خب طبق شواهد صحنه جرم این اتفاق ممکن نیست، چون نزدیک بدن پاتریک بخش کوچیکی از مغز سوخته شده اریک افتاده بود و خب از اونجایی که آتش سوزی رو دیلن رو انداخت، همین نشون میده اون زمانی که دیلن بمب رو پرت کرده، اریک از قبل مرده بوده. بعد از مرگ اریک و دیلن، فقط پاتریک که تو محوطه اصلی کتابخونه حضور داشت و هنوز هوشیار بود، میدونست تیراندازا کشته شدن. هنوز هیچ کس از مرگ پسر خبر نداشت. پلیسا همچنان بیرون تو حالت آماده باش قرار داشتن و بچه‌ها هنوزم وحشت زده داخل کلاسا پناه گرفته بودن. 12:20 نیروهای پلیس درخواست مهمات بیشتر برای تیراندازی بعدی کردن. 1:05 پلیسا از قسمت شمالی مدرسه وارد ساختمون شدن و دانش آموزایی که اون سمت پنهان شده بودن و خارج کردن و از والدین خواستن به مدرسه ابتدایی لیکوود برن تا بازماندار رو به اونجا بیارن. پلیسا همچنان از قسمت شمالی آروم آروم وارد ساختمون میشدن و تک به تک بچه‌ها رو بیرون می آوردن و هنوزم منتظر تیراندازی های بعدی بودن. 1 ساعت و 30 دقیقه گذشت و هیچ خبری از تیراندازی نشد. اما خب پلیسا نمیتونستن ریسک کنن و وارد قسمت غربی ساختمون بشن، چون ممکن بود به قیمت جون گروگان‌های احتمالی تموم بشه. اوضاع به همین منوال گذشت تا ساعت 2:38، زمانی که پاتریک با بدن غرق در خون خودشو به پنجره رسوند و سعی کرد از راه پنجره از کتابخونه خارج بشه. پلیسا که شاهد این صحنه بودن سریع سمت اون رفتن و پاتریک رو بیرون کشیدن. صحنه‌ای که با پخش زنده تلویزیون پاتریک به عنوان پسری در پنجره تو کل آمریکا شهرت پیدا کرد. از اونجایی که پاتریک بعد از بیرون اومدن از پنجره بیهوش شده بود، هنوز هم پلیسا نمیدونستن که تیراندازا کشته شدن. ساعت 2 دانش آموزای کلاس علوم جایی که سندرز اونجا قایم شده بود، پارچه سفیدی رو به پنجره وصل کردن، پارچه‌ای که روی اون نوشته شده بود خونریزی تا حد مرگ. اما خب پلیسا با خیال این که شاید این کار فریب تیراندازا باشه به اون توجهی نکردن تا ساعت 2:40 که در نهایت با اصرار چند تا از افسرهای پلیس نیروهای ضربت به داخل مدرسه سمت کلاس علوم فرستاده شدن و یکی یکی دانش آموزا رو بیرون آوردن و کلاس علوم کاملا تخلیه شد. اما آرون هنسی و جان استارکی حاضر نشدن از کلاس بیرون برن و کنار سندرز موندن. بالاخره امدادگرا برای کمک وارد کلاس شدن، اما خب دیگه خیلی دیر شده بود. سندرز خیلی وقت بود که دیگه نفس نمی‌کشید. ساعت 3:22 پتی، لیزا، برایان، 2 کارمند کتابخونه که خیلی وقت بود صدای تیراندازی رو نشنیده بودن، از مخفیگاهشون خارج شدن و بعد از دیدن جنازه تیراندازا از کتابخونه بیرون رفتن و بالاخره با صحبت‌های اونا بود که پلیس متوجه شدن مدرسه خبری نداره و ساعت 3:33 پلیسا وارد کتابخونه شدن و جسد دیلن و اریک و 10 قربانی اونها رو پیدا کردن. تا ساعت 4 بعد از ظهر تمام دانش آموزای باقی مونده از مدرسه خارج شدن و مدرسه به طور کامل تخلیه شد. 4 به بعد از ظهر هم بمب‌های ماشین اریک و دیلن کشف شدن.
دقیقاً تو همون ساعت اولیه حادثه رئیس جمهور وقت کلینتون کنفرانس مطبوعاتی برگزار کرد و به صورت رسمی به خانواده قربانی‌ها تسلیت گفت. صبح روز بعد تعداد کشته به طور رسمی 13 کشته به علاوه خود اریک و دیلن 15 نفر، 21 مجروح که با شلیک گلوله زخمی شده بودند و 3 نفر دیگه که موقع فرار آسیب دیده بودند اعلام شد. به خاطر بررسی صحنه جرم تا ظهر روز بعد از حادثه جنازه از ساختمون خارج نشد و هنوز هویت قربانی‌ها فاش نشده بود. یعنی هنوز هم خانواده‌هایی که بچه‌هاشون تو اتوبوس آخر حضور نداشتن فکر می‌کردن فرزندشون جزو زخمی‌ها به بیمارستان فرستاده شده و نمیتونن بیمارستان رو پیدا کنن. اما خب این امیدم ساعت 5 بعد از ظهر زمانی که اسم قربانی‌ها به صورت رسمی اعلام شد از بین رفت. همون روز بعد از حادثه ماشین ریچل و کامیون جان تاملین به عنوان یاد بود تو پارک نزدیک مدرسه قرار گرفت. 15 صلیب چوبی هم به یاد قربانیان نصب و 15 درخت هم کاشته شد. تو چند روز آینده مردم از سراسر کشور به اونجا می اومدن و کل پارک پر از گل‌های یادبود شده بود. چند ساعت بعد از شروع یادبود پدر دانیل ماوسر، همون پسری که اریک اونو چهارچشمی خطاب کرده بود، 2 تا از درخت‌ها و 2 صلیبی که برای اریک و دیلن نصب شده بود رو از جا کند. بعد از این حادثه تمام شهرهای اطراف، حتی کارخونه‌های اسلحه سازی، لباس‌هایی با نوشته ما کلمباین هستیم به تن کردن. شعارهای تبلیغاتی روی ماشین‌های حمله اسلحه هم به این شعار تغییر پیدا کرد و عملاً کل کشور تو شوک فرو رفته بود. متاسفانه قربانی‌های حادثه کلمباین به همین تعداد هم ختم نمیشه. گرگ بارنز 17 ساله، همون پسری که با سندرز به سمت کتابخونه رفته بود تا به بچه‌ها کمک کنه، بعد از دیدن مرگ سندرز دچار افسردگی شدید شد و تو سال 2000 جون خودشو گرفت. آستین یوبنکس که تو جریان تیراندازی کتابخونه آسیب دیده بود هم به خاطر اعتیاد به مسکن‌هایی که برای تسکین دردش مصرف می‌کرد، بر اثر مصرف بیش از اندازه همین مسکن‌ها جون خودش از دست داد. 6 ماه بعد از حادثه مادر آن ماری هاکولتر که دخترش تو این حادثه فلج شده بود جون خودشو گرفت. اون تو نامه‌ای در مورد علت مرگش به حادثه کلمباین اشاره کرده بود. حادثه‌ای که باعث فلج شدن دخترش شد و اون نمیتونست این درد رو تحمل کنه. پلیسا باور داشتن که اریک و دیلن به تنهایی نمیتونستن از پس این کشتار بر بیان و مطمئناً گروه‌های تروریستی یا افراد بزرگسال به اونها کمک کردن. این شد که برای پیدا کردن سرنخ‌های بیشتر به خونه پسرا رفتن و کلی ویدیویی ضبط شده با عنوان ویدیوهای زیرزمین به همراه دفتر خاطرات پسرا برای بررسی بیشتر به اداره پلیس منتقل شد که خب به خاطر چرا و چگونه محتوای اونها هیچ وقت به طور کامل در اختیار عموم قرار نگرفت. منظور از چرا و چگونه اینه که از نظر پلیس ها فاش شدن اطلاعات ویدیوهای ضبط شده و دفتر خاطرات پسرها ممکن بود باعث تشویق افراد مستعد بشه اینکه چرا باید دست به این کار بزنن و چگونه میتونن این کار انجام بدن. اما خب طبق گفته پلیس ها پسرها به تنهایی دست به این کار زدن و قصد داشتن کشتاری بزرگتر از کشتار اوکلاهاما سیتی رو تو مدرسه انجام بدن و قربانیانی بیشتر از اوکلاهاما سیتی که 168 کشته داشت رو داشته باشن. بعد از کشتار گروه‌های زیادی سعی داشتن از این شرایط سوء استفاده کنن. مثلا داستان ریچل و برنال و سوالی که اریک از اونها پرسیده بود باعث شد کلیسا به شدت به این کشتار توجه کنه و از قتل این 2 نفر برای عضوگیری و تبلیغ دینی استفاده کنن. یا گروه‌های همجنسگرا به خاطر شایعه همجنسگرا بودن تیراندازا دست به تظاهرات زدن. مردم آفریقایی آمریکایی هم به خاطر مرگ نژاد پرستان آیزایا به خیابون‌ها ریختن. در واقع میشه گفت همه این گروه‌ها سعی داشتن کشتار رو به مسائل خودشون ربط بدن. بعضیا معتقد بودن این کار به خاطر دین انجام شده، بعضیا معتقد بودن به خاطر نژاد پرستی، بعضیا تبعیض جنسیتی رو دلیل اون میدونستن و بعضی‌ها هم بازی‌های کامپیوتری. در واقع بخوام خلاصه بگم همه دنبال علت بودن. خب
اینجای پرونده قراره در مورد همین علت‌ها صحبت کنیم. اگر به این بخش یعنی دلیل اریک و دیلن علاقه ندارید و میخواید ادامه اتفاقات بعد از کشتار رو بدونید، میتونید بزنید جلو به این دقیقه ویدیو برید. ولی از نظر من این دلیل‌ها به خصوص دلیل آخر خیلی مهمه و اگر فن ترو کرایم باشید و پرونده‌های جنایی زیادی گوش میکنید، میتونه جواب خیلی سوالاتتون رو بده و واقعا دونستنش لازمه. خب حالا با این توضیحات بریم سراغ دلیل‌های کشتار که روانشناس‌ها، دولت و رسانه‌ها مطرح کردن. از اونجایی که هیچ کدوم از این تئوری‌ها به صورت رسمی تایید نشده، من تک تک اونها رو بیان می‌کنم و اگر مثال نقصی هم وجود داشته باشه ناگفته نمیذارم. در نهایت تصمیم این که کدوم تئوری به واقعیت نزدیک‌تره رو به خودتون میسپارم. خب اینجا از کم اهمیت ترین تئوری‌ها شروع می‌کنیم تا به پرسر و صداترین و جنجالی‌ترین اونها برسیم. اولین تئوری مصادف بودن این حادثه با تولد هیتلر بود. تصادفی که باعث شد این ذهنیت به وجود بیاد که شاید پسرها به نازیسم علاقه داشتن و به حالت نسل کشی دست به این کار زدن. اما دوستها و اطرافیان دیلن و اریک از جمله برایان بارها تاکید کردند که پسرها هیچ علاقه‌ای به هیتلر نداشتن و طرفدار اون نبودن. دومین تئوری همجنسگرا بودن پسرها بود. اینکه اونها برای مخالفت با این تبعیض جنسیتی دست به این کار زدن که قبلا در مورد اون کامل صحبت کردیم. دیلن که به دختری علاقه داشت، اریک هم با جنس مخالف سر قرار میرفت. پس این هم ممکن نیست. سومین تئوری انتقام از پلیسا بود که تا حدودی منطقی به نظر میرسه، چون اگر یادتون باشه پسرها قبلا تو دفتر خاطراتشون به این انتقام اشاره کرده بودن. از طرفی شلیک به پلیسا و بمب‌های داخل ماشین هم این موضوع رو تایید میکنه. خب حالا بریم سراغ پرسر و صدا ترین تئوریا که حسابی جنجال به پا کردن. چهارمین و یکی از جنجالی ترین تئوری ها تاثیر مرلین منسون بود. تو تحقیقات بعد از حادثه پلیسا متوجه شدن که اریک و دیلن علاقه زیادی به خواننده سبک گوتیک راک مرلین منسون داشتند. اونطور که متوجه شدم متن آهنگای مرلین دارک و هنجار شکنه و بیشتر در مورد مرگ و خشونت صحبت میکنه. این تئوری به قدری سر و صدا به پا کرد که اگر همین الان اسم مرلین رو سرچ کنید اولین چیزی که به چشمتون میخوره همین کشتار کلمباینه و مرلین حتی به خاطر الگوی کشتار بودن دادگاهی شد و نقاشی ها و آهنگاش به عنوان مدرک تو دادگاه به نمایش گذاشتن. اما خب اونم در نهایت تبرئه شد. سال 2000 مرلین تو مصاحبه‌ای با مستندساز معروف مایکل مور گفته زمانی که دولت‌ها به خاطر سیاست‌هاشون سرزنش میشن تقصیرها رو گردن شخص ضعیف‌تری میندازن و این بار اون شخص ضعیف من بودم. تو همین مصاحبه وقتی مایکل از مرلین میپرسه که اگر پسرها زنده بودن بهشون چی میگفتی، میگه من حتی یک کلمه هم با اونها صحبت نمی‌کردم، من فقط به حرفاشون گوش میدادم، کاری که هیچ کس انجام نداد. If you were to talk directly to the kids at Columbine or the people in that community, what would you say to them if they were here right now? I wouldn't say a single word to them. I would listen to what they have to say, and that's what no one did. برای مثال نقص این تئوری میتونم به صحبت‌های همین مستندساز کالین مور اشاره کنم. اون در مورد تاثیر مرلین گفته اگر موسیقی گوتیک مرلین باعث کشتار شده پس باید کشتارهای مشابه یا حداقل تیراندازی با اسلحه تو آلمان که مهد موسیقی گوتیک 10 برابر بیشتر باشه، در حالی که اصلا اینطور نیست. تئوری بعدی مشکلات روحی روانی تیراندازا بود. تحقیقات روانشناسی که بعد از حادثه رو دفتر خاطرات پسر انجام شد نشون میداد که هر دو دچار مشکلات روحی خیلی جدی بودن. تحلیل دفتر دیلن نشون میداد دیلن دچار افسردگی شدید بوده و به احتمال زیاد اختلال اسکیزوتایپی داشته و گاهی دچار توهم میشده. تحلیل دفتر اریک هم مشخص کرد که اون توانایی درک احساسات دیگران رو نداشته و علاوه بر افسردگی، خودشیفتگی و حقارت، شخصیت سایکوپت و ضد اجتماعی داشته. بجز این تو خون اریک 2 نوع داروی افسردگی پیدا شد. داروهایی که عوارض جانبی مثل پرخاشگری و خوددگربینی داشتند. همزمان با رسانه‌ای شدن مشکلات روانی پسرها، پلیس متن دیگه‌ای از دفتر اریک رو رسانه‌ای کرد. اریک تو اون متن در مورد علاقش به رابطه با زنها، به خصوص رابطه با تجاوز و شکنجه صحبت کرده بود و ادامه متن نشون میداد که اریک تمایلات آدمخواری هم داشته. اون گفته بود که دوست داره به زنها تجاوز کنه و به طرز وحشیانه‌ای با اونها رابطه داشته باشه و بعد اونها رو تیکه تیکه کنه و گوشتشون رو بخوره. که خب برای این تئوری یعنی مشکلات روانی پسرها
هیچ مثال نقصی وجود نداره و میشه گفت یکی از نزدیکترین تئوری های ممکنه. و حالا تئوری بعدی یعنی قلدری. تو مدرسه کلمباین انجمنی به نام ترنچ کت وجود داشت. گروهی از بچهای مدرسه که کت‌های سیاه بلند می‌پوشیدن و شعارشون این بود: ما با جوک‌های مدرسه که قلدری می‌کنن تفاوت داریم. زمان حادثه قبل از اینکه هویت تیراندازها مشخص بشه، پدر اریک با پلیس تماس گرفته بود و گفته بود که فکر می‌کنه پسرش تیرانداز کلمباینه و البته جزو گروه ترنچ کته. همین مکالمه به علاوه کت‌های سیاه بلند پسرا باعث شد این تئوری مطرح بشه که احتمالاً اونها تجربه قلدری و آزار و اذیت داشتن که عضو گروه ترنچ کت بودن و برای انتقام دست به این کار زدن. که خب خیلی از دانش آموزها این موضوع قلدری رو تایید کردن. مثلا یه بار یکی از بچهای سال بالایی لیوانی پر از ادرار رو سر دیلن ریخته بود. یا یه بار دیگه چند تا از بچهای جوک مدرسه سس گوجه فرنگی روی پسرا پاشیده بودن و اونا مجبور شدن کل روز رو با همون وضع تو مدرسه بچرخن. و این اتفاق یعنی پاشیدن سس دقیقاً جلوی چشم معلم‌ها اتفاق افتاد و اونا کاری نکرده بودن. از طرف اریک فرو رفتگی تو قسمت قفسه سینه داشت که باعث شده بود هر وقت لباسشو در میاره بقیه اونو مسخره کنن. به خاطر همین هیچ وقت تو رختکن لباسشو عوض نمی‌کرد. اون حتی 2 تا عمل جراحی زیبایی روی قفسه سینه‌اش انجام داد تا این مشکل رو برطرف کنه و دیگه مسخره نشه. اما باز هم تمسخر بچه‌ها تمومی نداشت. دیلن تو دفتر وجودها در مورد این قلدریا نوشته: من و اریک بدترین ترک شده های مدرسه شدیم. بازمانده بازمانده ها. یه مرد تنها با خشم مطلق حمله میکنه. اریک هم تو آخرین یادداشت دفتر خاطراتش نوشته: و اینم از آخرین یادداشت کتاب خدا. از شما متنفرم که منو از کلی چیزای سرگرم کننده کنار گذاشتین. و اما بریم سراغ مثال نقص این تئوری. اول از همه در مورد این گروه ترنچ کت باید بگم که طبق تحقیقات مشخص شد پسرا اصلا عضو این گروه نبودن و فقط با یکی از اعضای این گروه آشنایی دوری داشتن. از طرفی تو سالنامه بخشی که مربوط به عکس گروه و انجمن‌های مختلفه، اریک و دیلن تو عکس دست جمعی بچهای گروه ترنچ کت حضور نداشتن. به جز همه اینها پلیس با تک تک اعضای این گروه صحبت کرد و همشون مورد بازجویی قرار گرفتن و نقش این گروه تو این حادثه به طور کامل رد شد. اما در مورد قلدری حقیقتا هیچ مثال نقصی وجود نداره، ولی پسرا طرد شده نبودن. همکلاسی‌های اریک و دیلن گفتن که پسرا دوستای خیلی زیادی داشتن و تو رتبه بندی بچه‌های مدرسه حتی نزدیک به دسته طرد شده ها هم قرار نداشتن. در کل بخوام این تئوری رو خلاصه کنم، درسته که پسرا مورد آزار و اذیت قرار می‌گرفتن و درسته که یکی از چند هدفشون انتقام از قلدرا بود، اما عضو گروه خاصی نبودن و برای هدف آرمانی مبارزه با زورگویی دست به این کار نزدن. و اما بریم سراغ اصلی ترین دلیل از نظر من و اکثر کسایی که به صورت کلی این پرونده رو بررسی کردن. چیزی که حالا به هر دلیلی پسرها تصمیم به این کار گرفتن به اونها قدرت انجامشو داده، آزادی اسلحه گرم تو این کشور یعنی آمریکا. به نظر من این قسمت ویدیو واقعا مهمه، چون نه تنها در مورد این پرونده بلکه کل قتل‌هایی که با سلاح گرم اتفاق میفته صدق میکنه. تو سال 2002 کالین مور، همون مستندسازی که با ملین مصاحبه کرده بود، مستندی با عنوان بولینگ در کلمباین ساخت. مستندی که برنده جایزه اسکار شد. و حالا چرا بولینگ؟ چون پسرها قبل از حمله به سالن بولینگ رفته بودن. من به صورت خلاصه در حدی که اصل مطلب رو برسونه این مستند رو توضیح میدم، اما واقعا بهتون توصیه میکنم که این مستند رو کامل ببینید. کالین تو این مستند با اشاره به کلمباین آزادی اسلحه تو آمریکا رو بررسی میکنه. اون نشون میده که وقتی برای افتتاح حساب به بانک میره به عنوان اشانتیون به اون اسلحه کادو میدن. وقتی به آرایشگاه میره تا موهاشو اصلاح کنه، یه قفسه کامل تجهیزات تیراندازی برای فروش وجود داره. و بعد از اون با افرادی که به صورت اتفاقی با سلاح گرم مجروح شدن مصاحبه میکنه. که خب من از این بخش میگذرم و فقط قراره در مورد آمارهایی که تو این مستند بیان شده حرف بزنم. آمارهایی که به تنهایی همه چیز رو توضیح میده. رسانه‌ها، دولت، مردم برای توجیه آمار زیاد قتل با سلاح گرم تو آمریکا یه سری تئوری مطرح کردن.
یه سری دلیل. اولین تئوری تاثیر فیلم‌های خشن بود. در حالی که فرانسه با بیشترین آمار تماشای فیلم‌های خشن فقط 355 کشته با سلاح گرم در سال داشت. دومین دلیل بازی‌های کامپیوتری بود. در حالی که ژاپن با بیشترین بازی‌های کامپیوتری خشن فقط 39 مورد قتل با سلاح گرم در سال داشت. سومین دلیل و مشکلات و از هم گسیختگی خانواده بیان کردند. در حالی که بریتانیا با بیشترین آمار طلاق فقط 68 مورد قتل با سلاح گرم داشته. چهارمین دلیل فقر و بیکاری بود. در حالی که فقر و بیکاری تو کانادا 2 برابر آمریکاست، اما آمار کشته با سلاح گرم تو این کشور فقط 165 نفر در ساله. چهارمین دلیل رو تاریخ پر از خشونت بیان کردن. آلمان خشن‌ترین گذشته تاریخی رو داره و آمار کشته با سلاح گرم تو این کشور فقط 381 نفر در ساله. و حالا بعد از شنیدن تمام این آمارها باید بگم که آمار قتل با سلاح گرم تو آمریکا 15127 کشته در سال هست که خب همین موضوع خیلی واضح تاثیر آزادی سلاح رو به خوبی نشون میده. با این وجود دقیقاً 10 روز بعد از کشتار چارل هستون عضو انجمن ملی آزادی سلاح به دنور اومد و در حمایت از مجاز بودن سلاح گرم سخنرانی کرد که باعث اعتراضات گسترده مردم شد. و حالا بهتره در مورد عواقب این کشتار صحبت کنیم. بعد از حادثه کلمباین دولت سیاست‌های جدیدی رو برای جلوگیری از تکرار حادثه کشتار مدارس اتخاذ کرد. تو قدم اول تمام افسرهای پلیس تحت آموزش‌های ویژه برای زمان کشتارهای مدارس قرار گرفتن. تو قدم دوم دولت لیستی از تمام دانش آموزایی که مستعد انجام کشتاری شبیه کلمباین بودن تهیه کرد و تا زمان فارغ التحصیلی تک تک اونها رو زیر نظر گرفتن. نکته جالب این که من تو تحقیقاتم به مصاحبه نفر دوم این لیست رسیدم و اون پسر واقعا ناراحت بود. نه به خاطر اینکه تو این لیست قرار داشت، نه، به خاطر اینکه نفر دوم این لیست بود، نه نفر اول. اقدام بعدی دولت وضع قانون جدیدی به نام قانون تحمل صفر بود. بر اساس این قانون اگر تخلفی مربوط به سلاح گرم از دانش آموزی سر میزد و فکر میکردن این فرد ممکنه دست به کشتاری شبیه کلمباین بزنه، بدون هیچ گذشت و رحمی با اون دانش آموز برخورد میشد که این کار هم نکات مثبت داشت هم منفی. مثبت از این جهت که ما تو قضیه اریک و دیلن دیدیم بی‌توجهی اطرافیان از جمله مسئولان مدرسه به نشونه‌های کشتار باعث خلق این فاجعه شد. اما خب نکته منفی این بود که ممکن بود این سختگیری بیش از حد باشه. برای مثال تو همون سالهای اول بعد از حادثه یه پسر 7 ساله به خاطر اینکه ناخنگیر به مدرسه برده بود 2 هفته اخراج شد. یا پسر دیگه‌ای که تو مراسم مدرسه لباس سنتی ایرلندی پوشیده بود و یه چاقو تقلبی همراه داشت برای همیشه از مدرسه اخراج شد. تو قدم بعدی کلی فلزیاب و گیت‌های بازرسی تو تمام ورودی‌های مدارس کشور قرار گرفت و دانش آموزا موظف بودن از کیف‌های شفاف، کیفایی که جیب زیادی نداشت استفاده کنن. تو دادگاهی که برای افراد دخیل برگزار شد، برایان اندرسون که برای پسر اسلحه خریده بود، از اونجایی که تو حادثه خودش هم آسیب دید و جزو قربانی‌ها به حساب می اومد تبرئه شد. ولی فیلیپ دوران و دوست دخترش هر کدوم به 6 و 4 سال حبس محکوم شدند. بعد از حادثه اکثر بازمانده‌ها و خانواده قربانی‌ها از دولت، مدرسه و کلانتری جفرسون سیتی شکایت کردند که شکایت اونها به جایی نرسید. دوباره تو سال 2001 خانواده 30 قربانی از خانواده اریک و دیلن و فیلیپ دوران و دوست دخترش شکایت کردند و در مجموع 2,538,000 دلار به عنوان غرامت به اونها پرداخت شد. بعد از کشتار فنکلاب‌هایی به نام کلمبین برای اریک و دیلن شکل گرفت که اکثر اعضا دخترهای جوان بودند، دخترایی که از نظر احساسی و جنسی به اریک و دیلن کشش داشتند. حتی یک گیمساز دیوونه بازی تیراندازی کلمباین رو ساخت، بازی که تو اون گیمر میتونست با عنوان اریک و دیلن وارد مدرسه بشه و بچه‌ها رو بکشه. متاسفانه حادثه کلمباین تاثیر زیادی رو کشتارهای آینده آمریکا داشت. فقط تا 8 سال بعد از حادثه 12 کشتار بزرگ مدارس اتفاق افتاد که 8 تای اونها مستقیما در مورد کلمباین و الهام گرفتن از اون صحبت کردند. تا سال 2015 بیشتر از 40 نفر که قصد حمله به مدارس به سبک کلمباین داشتن شناسایی شدن و 360 نفر که تو مراحل آمادگی حمله بودن دستگیر شدن. در واقع تا سال 2015
17 کشتار به تقلید از کلمباین اتفاق افتاد. بگذریم از قتل‌های بیرون از مدارس که باز هم قاتل‌ها از کلمباین الهام گرفته بودند. در کل بخوام آمار تیراندازی رو کامل بگم، از اون سال تا سال 2010 83 مورد تیراندازی در محیط مدرسه اتفاق افتاد. از 2010 تا 2020 این آمار به 265 مورد رسید و از 2020 تا 2024 یعنی همین مدت کوتاه 196 مورد تیراندازی در مدارس اتفاق افتاد. البته اینو بگم این کل تیراندازی ها هست که خیلی هاشم قربانی نداشته. در دانشگاه ویرجینیا سال 2007 با 33 کشته تا الان خونبارترین کشتار مدارس آمریکا بوده که قاتل این جنایت هم با الگو از کلمباین دست به این کار زد و حتی قبل از حادثه مقاله با عنوان تکرار کلمباین نوشته بود. رتبه دوم با 28 کشته به دبستان سندی هوک تعلق داره که باز هم تو هارد قاتل فیلم ها و مقالات کشتار کلمباین پیدا شد. که اگر بخوام همه رو بگم باید تا صبح اینجا بشینم و همین الان از ساعت 2 تا الان که 11 شب این فیلم برداری طول کشیده و دیگه واقعا رو به موتم، دیگه جونی برام نمونده. فیلم ها و کتابایی که در مورد این پرونده میتونید ببینید یا بخونید: کتاب من پرسیدم خدا جواب داد نوشته مارک تیلور، کتاب حقیقت پشت مرگ کلمباین نوشته بروکس براون، کتاب پسرم تیرانداز کلمباین بود نوشته سو کلیبولد که سو تو بخشی از این کتاب اشاره کرده وقتی متوجه شده پسرش تیرانداز این حادثه است آرزو کرده که اون قبل از اینکه کسی رو بکشتن بده خودشو بکشه. این کتاب تو سال انتشار تو لیست پرفروش‌ترین کتاب‌های نیویورک تایمز تو رتبه دوم قرار داشت. از فیلمایی که بر اساس این پرونده هم ساخته شده میتونم به فیلم من شرمنده نیستم داستان زندگی ریچل اسکات اشاره کنم، فیلم فیل سال 2003، فیلم روز صفر سال 2003، مستند بولین در کلمباین سال 2002 همگی با الهام از تیراندازی کلمباین ساخته شدن. خب اینم از پایان پرونده امروز. در آخر واقعا امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید چون خیلی برای ساختش تلاش کردم و اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک کنید. لایک شما به دیده شدن ویدیو خیلی کمک میکنه. تا پرونده چند روز آینده، خدا نگهدار.